این سوهان است دیگه. اینه براتون یک بلاک میگیرم. سوهان است، سوهان ناخون است اما یک ذره قوی تر است. این از ماشین. این استریل که میکنی مواد باز داخل ازی میمونی. خب عکس خالی. من میم قاب عکس خالی است. این از تخته است که در بغل دیوار تو بند میکنیم باز چیزایی که داخلش چاق میکنیم. کاغذای تا. این باید کلان میبودی چرا که خورده است. سرکای ماشین است. این قسم یک چیزک است. پرفکتو. ما استریل میندازیم باز یعنی رو میمونیم باز با مدت 25 50 75 100 داره. خب هر چقدر که میخواین داخل از میمونین استریلش میکنین باز دوباره میتونین استفاده کنین هیچ کدوم گپی نداره. در غیر از اون میگن اگه تو استفاده کنی باز نمیفهم کدوم نقص داره کدوم گپ داره کدوم چیز داره.